سلام دوستای عزیزم، امیدوارم هر جایی که هستید حالتون خوب باشه. با هم بریم به برج میلاد. برج میلاد که به برج تهران هم معروفه، یک برج چند منظوره در تهرانه. این برج ششمین برج بلند و 24مین برج بلند جهانه و همینطور بخشی از مرکز تجارت و همایش‌های بین‌المللی تهرانه. ساخت این برج 11 سال طول کشید. سرزمین افسانه‌ها رو تشریح می‌برید؟ بزرگترین تیم پارک افسانه‌ای ایران. ساختمون برج میلاد شامل قسمت‌های ساختمون پایین برج، بدنه اصلی برج و قسمت‌های مدور بالای برج میشه. این سه قسمت شکل برج میلاد رو به صورت الانش درست کرده. ساختمون پایین برج شامل یک لابی و 6 طبقه تجاری میشه و در 2 طبقه زیری این ساختمون بخشای مختلف تأسیسات مجموعه برج میلاد قرار گرفته و طبقه همکفش هم قسمت پذیرش بازدید کنندگان قرار داره. مراکز خرید، رستوران‌ها، کافتریا و نمایشگاه بخش‌های مختلف این ساختمون رو تشکیل میدن. در بدنه اصلی برج آسانسورهای پرسرعت جهت استفاده بازدید کنندگان و تیم تأسیسات قرار گرفته. ساختمون بالای برج میلادم با نام رأس برج میشناسن که این ساختمون 12 طبقه و 12,000 متر مربع مساحت داره. 2 طبقه اول مخصوص تأسیسات و پناهگاه برای موارد خطرات احتمالی از قبیل آتش‌سوزیه. از طبقه سوم به بعد بخش‌های مختلف تفریحی، رستوران‌ها و موزه‌های برج میلاد قرار گرفته. طبقه‌های هشتم و نهم این ساختمون هم محل قرار گرفتن تجهیزات مخابراتیه و طبقه 11 بخش دیگری از تأسیسات برج میلاد قرار گرفته. بالاترین قسمت سازه برج میلاد دکل 120 متری مخابرات از جنس فولاد رو نصب کردن. این برج به دلیل ارتفاع زیاد و ظاهر متفاوت تقریباً از همه جای ایران، همه جای تهران قابل مشاهده است و به همین دلیل در کنار برج آزادی یکی از نمادهای پایتخت ایران به شمار میره. این مجموعه به دلیل ارائه خدمات و امکانات تفریحی گسترده در بین ساکنان این شهر محبوبیت زیادی داره. اگرچه استفاده از قسمت‌های اصلی در نقاط مرتفع برج هزینه داره، اما استفاده از قسمت‌های پایین برج و محوطه مجموعه برج میلاد برای عموم رایگانه.
دوستای عزیزم، اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک کنید چون باعث میشه افراد بیشتر این ویدیو رو ببینن و همچنین برای همسفر شدن با من لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید.
Look at it.